حرف از ساختن ائتلاف جدید. تلاش برخی سیاسیون بیرون از نظام برای تشکیل یک ائتلاف تازه. آنان نگران تقلب احتمالی در انتخابات ریاست جمهوری سال بعدند. نتیجه تقلب به هیچ صورت برای چهارمین بار در افغانستان قابل تحمل نیست. کشف و ضبط 6 کانتینر پر از جنگ افزار در پایتخت. مالک کانتینرها مشخص نشده، شرکت انتقال دهنده جلریز نام دارد. رهایی نزدیک به 200 زندانی حزب اسلامی از زندانهای بگرام و پل چرخی. برخی ها نگران پیوستن دوباره این افراد به صف مخالفان مسلح نظامند. کار روز روزگار که قبلا سابق دوم زندگی خود روان بودم، انشالله روان است و کار خود ادامه میدهم. سلام و شبتان بخیر. بیننده مجموعه خبری تحلیلی ساعت 10 شب از یک است. مشروع خبرها 95% از سیاسیون بیرون نظام به زودی ائتلاف جدید میسازند. محمد یونس قانونی، معاون پیشین ریاست جمهوری، میگوید که این سیاسیون در تلاش ایجاد تغییر در کشور از راه انتخابات ریاست جمهوری آینده هستند. از سوی هم شماری از سیاسیون کشور در مراسم نخستین سالروز یاد بود از جانباخته های جنبش عدالت خواهی 12 جوزای سال گذشته به شدت انتقاد دارند که به پرونده های قتل های زنجیره‌ای تا کنون رسیدگی نشده است. یک سال پیش به دنبال انفجار یک موتر بم گذاری شده در چارای زندق کابل که منجر به کشته و زخمی شدن بیش از 500 تن شد، شماری از باشنده های کابل به جاده ها برآمدند و از ناتوانایی های نیروی امنیتی کشور به شدت انتقاد کردند که در نتیجه شلیک نظامیان کشور شماری از آنان به شمول سالم زدیار جان باختند. اما امروز در اینجا در نخستین سال روز یاد بود از جان باخته های تظاهرات 12 جوزا، اکثر سخنرانان از عدم رسیدگی به پرونده های ترور های زنجیری به شدت انتقاد میکنند. اگر حکومت به زودی پاسخ نده، جواب نده، اینا را مجازات نکنه، با خانواده های شهدا مجبور هستن دو گزینه را پیش روی خود دارن. یک، به مراجع حقوقی و بشری بین المللی مراجعه بکنن. دو، اینا باید از کسایی که در این گزارش مشخص شده که یا متهم هستن از اینا خودشون انتقام بگیرن. تمام مطبوعات میشنوه، ریکارد شوه، شخصا رفتم مسئولین در رده های مختلف زیر ربطش خبر کردیم که قاتل دو جاست میگرد آزاد، ولی در دو سالو 8 روز تا باله با مراجع عدلی و قضایی برای پیگرد عدلی و قضایی سپرده نشده. او فیصدی خاک ما که زیر کنترول ما نیست. درست چیز گفتن نمیترم. در کابل چی گپ است؟ قاتل شهدای ما در کابل چرا با پیگرد عدلی سپرده نمیشه؟ اگر در اینمی دوران جلوی ای حوادث گرفته میشد، اگر یک قاتل میامد در محضر عام محکوم میشد، محاکمه میشد، امروز ما شاهد حوادث زنجیره‌ای دیگه نبین بودیم. در این مراسم سخنرانان حرف و حدیث های تند بر ضد یکدیگر هم حواله کردند. احمد ضیا مسعود که از کارکردهای رئیس جمهور غنی انتقاد داشت، آقای غنی را قاتل کسان عنوان کرد که برای دادخواهی در 12 جوزای سال گذشته به جاده ها برآمده بودند. اما فضل هادی مسلمیار در برابر آقای مسعود واکنش نشان داد و گفت که احمد ضیا مسعود به علت آن که در انتخابات از رئیس جمهور غنی پشتیبانی میکرد، شریک عملکردهای او نیز است. رئیس حکومت وحدت ملی قاتل این می جوانای ماست و ای باید محاکمه شود. اگر قضای ما تحت تاثیر قوه اجرایی است، اگر قضای ما مستقل نیست و میگه که ما نمیتونیم این کار را بکنیم، لطفا تمام کسایی که قاضی صاحبا، لوی سارنوال، کسایی که در این مسئله دخیل هستند و باید این متهمین به دادگاه بکشانند. اگر زورشان نمیرسه باید استعفا بدن. ما اگر اشرف غنی قاتل بسازیم یا قاتل باشن، شما میفهمید که ما نه به اشرف غنی رای دادیم، شما کمپینرش بودیم. ما کاندید ما استاد صاحب بود و دوره دو به دکتر عبدالله رای دادیم. اگر تقلبم بود شما کردین،
اگر نظام تقلبی واردیم شما واردیم، اگر قاتلم بودین نظام قاتلم بود شما در قتل شریک بودین. لطفا تفرقه را دیگه در قومای محترم نفرتین. در این میان محمد یونس قانونی برای نجات کشور از بحران و جلوگیری از تقلب های گسترده در انتخابات ریاست جمهوری آینده و ایجاد تغییر در کشور از گرد هم آمدن سیاسیون بیرون نظام خبر می دهد. نتیجه تقلب به هیچ صورت برای چهارمین بار در افغانستان قابل تحمل نیست. همه سیاسیونی که خدمتتان عرض کردم اجماع دارند در این مورد که ایبار ما سرنوشت ملت خود را به باد تقلب تسلیم نخواهیم کرد و مشترکاً در برابر این مسائل با هم موضع میگیریم. و چهارم، به صورت جمعی هیچ گروهی، هیچ سازمانی، هیچ جریان سیاسی به تنهایی قادر به ایجاد تحول در کشور نیست، جز اینکه همه مجموعه های سیاسی چنانچه جناب مهندس پیشتر فراخوان داشتند برگرد یک محوریت واحد بر اساس خطوط روشن تعریف شده پالیسی های امروز و فردا برند به سوی ایجاد انرژی لازم برای آوردن تحول. ریاست جمهوری در برابر انتقادهایی که در این مراسم بر ضد حکومت مطرح شد واکنش نشان داده و از سخنرانان این مراسم می خواهد که اگر مدرکی درباره حکومت دارند به نهادهای عدلی و قضایی مراجعه کنند. ادعاهایی که امروز از سوی شمار شخصیت‌های سیاسی در رابطه با کارکرد حکومت وحدت ملی مطرح شد از اساس به بنیاد و غلط است. ما انتظار داریم که شخصیت‌های محترم سیاسی در صورتی که اسناد و مدارک داشته باشد شهامت و جرأت اخلاقی به خرج بدهند و این اسناد خود را به نهادهای عدلی و قضایی ارائه فرمایند. اتهام‌های سیاسیون و حکومت همواره بر ضد یکدیگر مطرح شده، ولی دیده می‌شود که این اتهام‌زنی‌ها منجر به مهار مشکل‌های جاری نشده، بل بر میزان آن افزوده است. آقای اجمل بلوچزاده، فعال سیاسی، اینجا با ما هستند تا بیشتر صحبت بکنیم. بسیار خوش آمدید آقای بلوچزاده، سلام به شما. حالی که عزیز شما، آیا واقعا مقدور هست و عملی هست این که 95% از سیاسیون کشور زیر چتر یک ائتلاف سیاسی جمع شوند اونطوری که به امروز هم عنوان شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام به شما بینده های عزیز تلویزیون شما. در رابطه به ساختن ائتلاف ها و همسویی و همکاری میان احزاب و جریان های سیاسی از چندین ماه بدین سو است که بحث ها و صحبت های صورت میگیره. بحث اول همی است که ما به تنهایی نمیتونیم هیچ کار را انجام بدیم، یعنی در مجموع باید زمانی که ما بحث روی مسائل کلان مملکت داریم، در رابطه به منافع ملی مملکت داریم و بخصوص یک کار ویژه و اختصاصی در رابطه به مسئله انتخابات افغانستان داشته باشیم، اجماع سیاسیون و اجماع احزاب سیاسی میتونه نقش عمده و اساسیش بازی بکنه. اما از آنجایی که نگرانی ها نسبت به این ائتلاف ها وجود داره و شایعات و آوازه های نسبت به این ائتلاف ها وجود داره، هرچند افراد اشخاص هستند که برمیگردن به گذشته و بقا و تداوم این ائتلاف ها را زیر سوال میبرند، این نگرانی وجود داره و تلاش به این است که این بار متفاوت‌تر حرکت بکنن، متفاوت‌تر بتونن این هماهنگی و همسویی را انجام بدن. اما نگرانی بسیار جدی هست به این معنا که زمانی که انتخابات پارلمانی شده یک کم میان جریان‌های سیاسی و احزاب سیاسی اما هماهنگی و اما توافق دیدگاه فاصله پیدا کرده، به این معنا که یک بس اساسی انتخابات است، انتخابات پر از تقلب، انتخابات مهندسی شده، انتخابات مشکل داره از آغاز پروسه ثبت نام تا آخرش، مشکلاتی که در داخل بخشای تکنیکی کمیسیون وجود داره، به لحاظ قانونی مشکلاتی که وجود داره و به لحاظ سیاسی و اینا. یک طیف از افراد صحبتی است که ما بریم به طرف انتخابات و انتخابات برگزار بکنیم، گروه دیگه به این باور است که اگر ما رفتیم وارد انتخابات پر از تقلب و مهندسی شده شدیم، طبیعی است که انتخابات ریاست جمهوری بلاش تاثیر میگذاره. صحبت من این است که این ائتلاف ها شکل میگیرن، کلان میشه، برنامه ها و اهداف و بالاخره استراتژی هایش به خاطر راه بیرون رفت از بحران خواهد داشت. اما آنچه نگرانی عمده است که آیا واقعا حکومت خواهد ماند که این ائتلاف تا آخر بقا داشته باشه، تداوم داشته باشه و بهانه انتخابات ریاست جمهوری اینها را از هم جدا نمی‌سازد،
زیر عنوان گرفتن معاونین و زیر عنوان گرفتن تشکیل کابینه و یا انتخاب رابطه و ویژه ما رو صحبت خواهیم کرد. بله به صورت مفصل صحبت خواهیم کرد. بله با توجه به اینکه در گذشته هم ائتلاف های زیاد شکل گرفته، تنها ترکیه در همین اواخر محل میان آمدن و شکل گیری دو ائتلاف مهم بود از سوی چند حزب بزرگ و مهم سیاسی در کشور، شاید مردم بپرسن که آیا اینها تانستن کارایی داشته باشن در بهبود وضعیت، تغییر آوردن، تغییر در وضعیت، دست کم دادخواهی در این مسیر، که حالا امیدوار باشیم به این که ائتلاف های دیگری شکل میگیره و اینها ممکن است کاری از پیش بتانند برن. این پرسش مردم جدی است و باید اینها را در نظر بگیریم. حتی در مراحل سال میشه که زمانی که اینها در حکومتشان بودن چیکار کردن که آمدن ائتلاف میسازن و دوباره پس اگر این ائتلاف ها منجر به کسب قدرت شود چی باید کرد؟ اگر این پاسخ این بار روشن باشه به مردم افغانستان و برنامه های مشخص وجود داشته باشه به خاطر بیرون رفت از بحران و فعلا مسئله اساسی بقای افغانستان است و شما توجه میکنین که هر روز ناامنی گسترش پیدا میکنه، قسمت از خاک افغانستان در دسترس دشمن قرار میگیره و روز پیشتر هم اعلان آتش بس شد میان طالبان و میان حکومت افغانستان، هرچند این آتش بس یک جانب است و طالبان حملات شانه و گسترش دادن بالای قلمرو افغانستان، این تهدیدها سبب میشه که این ائتلاف ها کم متفاوت تر. امیدوار هستیم، با احتیاط این صحبت ها میکنم، امیدوار هستیم که این بار نسبت به ائتلاف های گذشته متفاوت تر فکر بکنن و متفاوت تر کار بکنن، چون مسئله نجات افغانستان، مسئله بیروحیه مردم افغانستان، مسئله عدم اعتماد مردم افغانستان و بیباوری مردم افغانستان نسبت به سیاسیون و نسبت به حکومت افغانستان سبب شده که ما رای حل مشخص دریافت کرده نتونیم. چرا هر کار ما انجام میتیم بر مردم انجام میتیم، هر کار را که میخوایم انجام بتیم بر بهبود زندگی مردم میخوایم انجام بتیم، اما متاسفانه چون این چیزهایی را که مردم نمیبینه طبیعی بی‌اعتمادی شکل میگیره. جمع میکنم صحبت خودم، امیدواری ما است که سیاسیون ما و افراد اشخاصی که دنبال ساختن ائتلاف هستند و میخوایم چنین ائتلاف را ایجاد بتیم و ایجاد بکنیم و شکل بتیم، این همش به خاطر نجات مردم افغانستان از این وضعیت باشه، نه به خاطر بقای خودشان دوباره پس به قدرت. بله. رفتن خودشان به قدرت و کسب قدرت و دوباره پس به یک نحو دیگه ادامه قدرت و عدم کاری. بله. در نظام و در داخل. بله. از یک جانب امیدواری محتاطانه مطرح میشه، از طرف دیگه باز راهکار عملی برای این که شکل گیری چون یک ائتلاف های برای این که برای به هدفشان اونها دست پیدا بکنن، با چه راهکارهایی، با چه کارویژه‌هایی میتونن اینها در نهایت موفق به در بیاین؟ اگر به صورت موردی شما اشاره بکنید، هرچند در اشارات شما موردهای مطرح شد که اینها چه کار باید بکنن این بار، در صورتی که ما بپذیریم که مقدور هست که 95% سیاسیون زیر یک چتر به انجام شون، چه کار باید بکنن که اینها به هدف برسن؟ اینها نگران تقلب، نگران مهندسی در یک انتخابات بسیار مهم افغانستان هستن، انتخابات سال آینده. خب چالش های خود این برنامه خواهد داشت، این ائتلاف ها چالش های سر راهشون وجود داره. از زمانی که شورای تفاهم جریان های سیاسی شکل گرفت، در اون مجموعه جریان ها و احزاب سیاسی بحث رفع مشکلات و نواقص انتخاباتی را مطرح کردن و خواهان تغییر و تبدیل و حتی عزل و نصب بسیار افراد کلیدی را در داخل کمیسیون مطرح کردن و به لحاظ قانونی مسائل مطرح شد، اما حکومت نادیده گرفت و جامعه جهانی هم در این قسمت چندان ارج نگذاشت به این خواسته ها. بعد ائتلاف انقره شکل گرفت، دو قسمت هم اعلامیه هایش شما دیدین، توجه کردین، یک موردش بحث انتخابات است و تکت سازی انتخابات در اونجا است، تلاش میشه که یک رقیب بسیار قدرتمند در مقابل حکومت قرار بگیره، اما از آن جایی که باز هم اینها بیرون از حکومت هستند و یک قسمت دوباره پس هم در درون حکومت هست، مصروف سازی از اینها در بخش های مختلف طبیعی است که بالای جریان و بالای ائتلاف تاثیر میگذاره و نکته عمده که باقی میمونه بحث شماست که چی برنامه های میتونه مورد قبول و مورد تایید مردم افغانستان باشه و با چی راهکارهایی میشه که از این بنبست بیرون شوید. ما یک راه دارم دیگه، چون در جریان ها به تماس هستیم، میبینیم بحث ها و صحبت ها را میشه. بله. یک راه باقی مانده که فقط اعتماد مردم افغانستان کسب شود
و این بار صادقانه نشان بدن که به مردم افغانستان خدمت میکنن. با این اعتماد آیا باز هم با شعار و با این حرف نه واقعا عملی باید باشه، چون شعار داده شد، به حد شعار داده شد و مردم از شعار دادن خسته شدن دیگه، توانای شنیدن شعار هم ندارن. اما راهکارهای عملی که زودرس باشند و زود به دسترس قرار بگیره، حداقل اگر ما بتونیم پروسه نظارت از انتخابات شروع بکنیم، از ابتدای این مرحله تا آخرین مرحله، اسناد و شواهدی که در رابطه با مشکلات پروسه انتخاباتی وجود داره، تقلب هایی که صورت میگیره، تخطی های قانونی که صورت میگیره و بالاخره فسادی که در داخل این پروسه موجود است، اینها را برملا بسازیم، آشکار بسازیم، اینجاست که حوزه نفوذ گسترش پیدا میکنه، قلمرو فعالیت گسترش پیدا میکنه و ما با این توانایی میتونیم هم اعتماد مردم را کسب بکنیم و هم بتونیم به عنوان گروه های فشار جامعه بین المللی و حکومت افغانستان را متوجه این بسازیم که استقلالیت کمیسیون رو به رسمیت بپذیرن. در غیر از او اگر این سکوت باشه و این برخوردها مقطعی باشه و این برخوردها مقطعی باشه، برنامه ها طور سازماندهی شوه که در یک مقطع خاص و بعد دوباره پس همه سکوت بکنن و دنبال معامله و معامله گری باشن، بعد این نتیجه نمیته و ما همون خطای را انجام میتیم که در سال قبل. چون فرصت هم خیلی محدود هست، در پایان اگه اشاره بکنین، شما صحبت کردین از این که اگر حکومت اینها را بگذاره و اینها مواجه با واگرایی نشن، حالا روی می صحبت بکنین که برای بقا، برای این که جلوگیری شود از این که اینها رو با بحث واگرایی نشن، همگرایی خودشان را حفظ بکنن، اگر باز تاکید میکنیم روی این که عملی بدانیم شکل گیری چون اگه ائتلافی را، اینها چه کاری برای بقای خودشان بکنن، چه کاری باید بکنن که جلوگیری بکنن از این واگرایی؟ یک راه حل وجود داره که سر از این فرمول صحبت خواهد شد، چون در داخل این ائتلاف ها در مجموع هم تعدد کاندیدهای ریاست جمهوری زیاد است، هم تعدد کاندیدهای معاونین زیاد است. با اون لحاظ اگر فرض بی بگذاریم که هر کاندید خودش را مستقل به در میدان مبارزه و در انتخابات خودش را ثبت بکنه، طبیعی است معاونین هم از این ائتلاف ها جدا خواهد شد. پیشنهادی است و راهکاری است که ما بتونیم حداقل از بین این ائتلاف ها اول یک کاندید مشخص داشته باشیم، همه توافق بکنن بالایش، همه تفاهم بکنن با او و بعد یک کاندید مشخص داشته باشیم با معاونین تعریف شده و ایست که در قسمت توزیع قدرت بحث های صورت بگیره که ما چگونه میتونیم در بین این جریان ها بحث تقسیم قدرت و توازن قدرت مطرح بکنیم، یک تکت واحد انتخاباتی داشته باشیم یا شاید این یک نباشه، دو باشه که در آخر بتونن با هم تفاهم بکنن، کار بکنن و با یک تکت مشترک بشه. بالای از اینا بحث میشه. یک راه وجود داره، اگر در غیر از او احتمال داره که این تعدد کاندیدها و این تعدد معاونین سبب شه که این ائتلاف ها خوب شکل نگیره و در نصفه را دوباره پس ما به ائتلاف باقی بمانیم. سپاسگزار شما اجمل بلوچزاده، فعال سیاسی. نیروهای امنیتی 6 کانتینر پر از جنگ افزار را شب گذشته در مربوطات ناحیه نهم شهر کابل کشف و ضبط کردند. این 6 کانتینر پر از جنگ افزار در 3 موتر تیلری که توسط 2 موتر زرهی همراهی میشد از ننگرهار وارد کابل شده بودند که از سوی قطعه کمربند شهری کشف و ضبط شده است. فرمانده پلیس کابل میگوید هرچند تا کنون فرد یا گروه مالکیت این کانتینرها را به دوش نگرفته، اما 2 سند از یک شرکت به نام جلریز در موترهای زرهی که این تلریها را همراه میکرده پیدا شده است. در پیوند به این رویداد 8 تن نیز بازداشت شدند. پلیس کابل میگوید بررسی در این پیوند ادامه دارد. این تلرها میخواستند از ننگرهار وارد کابل شوند. هر 6 این کانتینرها پر از جنگ افزار است و توسط 2 تا از این موترهای زیرهی همراهی می شدند که از سوی نیروهای قطعه کمربند کابل کشف و ضبط شدند. هنوز تمامی کانتینرها باز نشده. به همین دلیل مقدار مشخص جنگ افزارهای موجود در میان تمامی این کانتینرها روشن نیست و اما مقدار جنگ افزار در یکی از این کانتینرها را فرمانده پلیس کابل چنین می شمارد. برای فعلا که شما می بینین تقریبا در حدود 124 میل سلاح کلاشنکوف و مختلف نوع که تفنگچه هم دیا شامل هستند و یک تعداد مهمات خفیفه، سلاح های خفیفه هم در جمعی دستاوردهای بین می کانتینر بوده. هنوز روشن نیست این جنگ افزارها از چی کسی است. پلیس کابل میگوید تنها 2 سند در موترهای زیرهی پیدا شده که مربوط به شرکت زیر نام جلریز است. به نام شرکت جلریز که هیچ نوع اسناد و هیچ نوع
کاغذ و اسناد از این شرکت با این کانتینرها با این وسایط نیست. صرف ما دو اراده کارت زیری به نام شرکت به می شرکت داشتیم که این شرکت همی دو واسطه زیریشان همی دو کارت زیری به نام از این شرکت بوده، دیگه هیچ اسنادی موجود نیست و تا فعلا نام کسی به ما مراجعه نکرده در این مورد که جنس یا این اموال از ماست. پلیس کابل میگوید بررسی ها در مورد مالک این تیلرها ادامه دارد و به زودی نتیجه بررسی ها با مردم شریک خواهد شد. باشندگان کابل توقع دارند که نهادهای امنیتی هر چه زودتر جزئیات این پرونده را روشن سازند. نزدیک به 200 زندانی حزب اسلامی امروز از زندانهای بگرام و پل چرخی آزاد شدند. این زندانیان در سالهای پسین به جرم کارهای ضد امنیت داخلی و خارجی بازداشت شده بودند که مطابق به توافقنامه حزب اسلامی به رهبری حکمتیار و حکومت وحدت ملی از بند رها شدند. در کنار این قرار است 70 تن از این زندانیان دیگر این حزب تا چند روز دیگر از این زندانها آزاد شوند. رئیس کمیسیون توافقنامه حکومت با حزب اسلامی میگوید تا کنون نزدیک به 500 زندانی حزب اسلامی در 4 مرحله رها شدند. اما گزارش ها در مورد پیوستن زندانی های آزاد شده حزب اسلامی در صفوف مخالفان دولت را رد می کند. عماد روستایی گزارش می دهد. زندانی های مربوط به حزب اسلامی اینان از سالها بدین سو به جرم کارهای ضد امنیت داخلی و خارجی در برخی از ولایت های کشور بازداشت شدند. این 4 مرحله آزادسازی زندانی های حزب اسلامی است. زندانی هایی که مطابق به توافقنامه حزب اسلامی به رهبری گلبدین حکمتیار با حکومت وحدت ملی آزاد می شوند. در طول است ما تبلیغات هر چوکی چکا دقا دی مغا تبلیغات دی مغا اختر وسط برای دست چوک ندیل دلی چه پیوچه بانده ثبوت و شواهد پیدا شوی اگه هر چوک هر رکم تا خلق لری چه یو چپس تبلیغات وکا وقا وقا بده با مون کار روز روزگار که قبلا سابق دم زندگی خود روان بودم دم انشالله روان است و کار خودم ادامه میده. اینان هم از زندان میدان هوایی بگرام به کابل آورده شدند. شاید به دلیل مرتکب شدن جرم‌های سنگین در زندان میدان هوایی بگرام در بند بودند. 250 نفر حدودی که فرامینشان بر ما مواصلت کرده که از جمله بعد از بررسی و تصفیه کاری تعداد 193 نفر حدودی قابل رهایی می باشند که متباقی برادرهایی که ماندن اونا هم بعد از بررسی دقیق مسلکی از حبس رها میشن. تا کنون نزدیک به 500 زندانی مربوط به حزب اسلامی در 4 مرحله از زندانهای کشور آزاد شدند. اما پرسش اینجاست که چه تضمینی وجود دارد تا این افراد دوباره در برابر نظام جنگ افزار نبردارند. هیچ وقت تشویش نکیه چی در حزب اسلامی کمبندی معبوس ازاسی و بیا مخالفین تزی. سلور تضمین مشترکی چی اخپل حزب بندی متحد راکی او درې تضمینه حزب اسلامي مشترک اوس الحمدلله د دې ځنه تاسو خلاصيږي زما هله او د حزب اسلامي د رشید قیادت هله امداده چې تاسو به یو وطن دوست صلح دوست وګړي ووسئ د دې ملک. در کنار این امروز نزدیک به 160 زندانی که از زندانهای ایران به کشور انتقال شده بودند آزاد شدند. بیشتر اینان به اتهام قاچاق مواد مخدر بازداشت شده بودند. از زندانم 28 سال حبس کشیدیم. دو تا ایدام داشتیم. ایدامو شکست عبد شده. عبد 15 سال شده. 15 سال 13 سال کشیدیم. جرم چی بود؟ چی جرم؟ مواد بود. چقدر مواد بود؟ 100 گرم. دیگه اشتباه کردیم. دیگه 13 سال بعد وقتی جوان مانته زندان رسیدیم. دیگه بازم دنبال کار بریم از ما دیگه آدمی به عقل نفهم دیگر پیدا میشه. به تعداد 617 نفر ما در 4 دور از آستانا و ولایت مختلف ایران جمع‌آوری کردیم و به ولایت ایراد انتقال دادیم و یک تعدادی که امروز 157 نفر به اینجا آمدن. آزادسازی زندانی های حزب اسلامی بخش مهم توافقنامه صلح این حزب با حکومت است. آزادسازی زندانیانی که هرچند واکنش های زیادی را نیز در پی داشته است. در همان روزی که این تصمیم اعلام شد، کمیسیون مستقل حقوق بشر با ابراز نگرانی از این تصمیم گفت که نباید زیر نام توافق عدالت زیر پا شود. در ادامه خبرهای امشب، حمله های گسترده طالبان در 3 روز آتش بس یک جانبه. گام هایی که برای تقلب در انتخابات برداشته می شد تا
تاکنون نزدیک به 60 تن به اتهام فروش و جعل شناسنامه بازداشت شدند. وزیر امور داخله میپذیرد که در 3 روز آتش بس یک جانبه از سوی دولت افغانستان طالبان حمله های گسترده بر شماری از ولایت های کشور انجام دادند. اما ویس احمد برمرگ تاکید دارد به فرماندهان نیروهای امنیتی دستور داده شده به حمله های طالبان پاسخ بدهند. در همین حال والی سرپل میگوید که با وجود اعلام آتش بس طالبان حمله های سنگینی بر بخش های این ولایت انجام داده که جدا از تلفات بر طالبان شماری از نیروهای امنیتی کشور نیز جان باختند. سجاد محمدی گزارش میدهد. برقراری آتش بس یک جانبه از سوی دولت افغانستان، اما حمله های گسترده بر بخش های از کشور از سوی طالبان. از 3 روز به این سو نیروهای امنیتی کشور به دستور رئیس جمهور غنی در حالت آتش بس با طالبان به سر می برند. اما در چنین وضعیت طالبان حمله های سنگین بر بخشی از کشور انجام دادند. یکی از این حمله ها در ولایت سرپل بوده است. ولی سرپل می گوید در این حمله بر دو طرف تلفات وارد شده است. امشب هم حمله بسیار سنگین و وحشتناک را در منطقه بلغلی آغاز کرده بودند که جنگ حدوداً 5 ساعت 5 و نیم ساعت ادامه پیدا کرد و حمله بسیار شدید بود که در نتیجه این جنگ تعداد 7 نفر از دشمن کشته شد و 9 نفر زخمی شد و همچنین 4 تن از نیروهای اردوی ملی برای دفاع از مردم و سرزمین افغانستان و مردم سرپل جان باختند و 3 نفر هم زخمی شد. دو روز پیش طالبان ولسوالی کوهستان فاریاب را نیز سقوط دادند و ولسوال آن را کشتند. منابع امنیتی در فاریاب گفتند که به دلیل آتش بس آنان برای بازپسگیری این ولسوالی نمیتوانند حمله کنند. همکنون به شمول ولسوالی مقر در شمار از ولسوالی های دیگر غزنی نیز نبرد شدید میان نیروهای امنیتی و طالبان جریان دارد. پیش از چاشت امروز از اثر انفجار ماین جاسازی شده در ولسوالی رودات ولایت ننگرهار به شمول یک فرمانده پلیس محلی 2 تن جان باخته و 4 پلیس دیگر زخمی شدند. در چنین شرایط آتش بس یک جانبه دولت افغانستان با طالبان که این گروه با استفاده از این فضا حمله های گسترده بر نیروهای امنیتی کشور انجام می دهند به شدت انتقاد می شود. در همین حال وزیر امور داخله حمله های سنگین طالبان در روزهای آتش بس را می پذیرد. دشمن تحرکات خصوصا په زین ولایتونو که امداس شدید روان ده، په غزنی ولایت کې، په فاریاب کې، په نور ولایتونو کې متاسفانه تحرکونه شته، په بدخشان ولایت کې هم داسې تحرکونه آغاز شو. آقای برمک میگوید به نیروهای امنیتی دستور داده شده که به حمله های طالبان پاسخ بدهند. برنامه‌ای که ما آتش بس رعایت میکنیم، ولی یک سری تدابیر برای هدایت برای نیروهای امنیتی افغانستان دفاعی داده شده که در صورتی که بالای نیروهای دفاعی و امنیتی حمله میشه، قماندانی که در خود ساحه است، قماندان لوا، قماندان امنیه و امو قماندانان ما که در سطح ولایت مسئولیت دارن به خاطر دفاع از جستامایشان و موضعشان در سطح یک ولایت، اونا برشان صلاحیت داده شده که خودشان عاجل محاکمه وضعیت کرده، عاجل تدابیر گرفته و پاسخگویی بکنن. رئیس جمهور غنی از 27 ماه رمضان تا 5 عید به گونه یک جانبه با طالبان اعلام آتش بس کرد. طالبان اما از سوی خود تنها 3 روز را آتش بس اعلام کردند. هرچند رهبر طالبان در پیام ایدیش هیچ اشاره به آتش بس با دولت افغانستان نکرده و همچنان تنها به گفتگوهای صلح میان طالبان و امریکا تاکید کرده است. آقای یوسف امین زازی آگاه امور نظامی با ما هستند و بیشتر صحبت میکنیم. خوش آمدین آقای زازی. آتش بس یک جانبه که از سوی حکومت افغانستان اعلام شد تا اینجای کار که ظاهراً روز آخرین روزش هست پیش از برقراری آتش بس از سوی طالبان، چه تأثیری از دید شما به میدانهای جنگ گذاشته و خواستن به نیروهای امنیتی و دفاعی؟ تشکر، سلامت باشین. اما طور که مسئله جنگ و بدبختی ها و ادامه داره، من نمیفهم که آتش بس با نام به اصطلاح طالبا اعلان شده. ما حوادثی را داریم و هر روز هم شواهدش هستیم، شاهدشون هستیم که مردم ها کشته میشن، تهدیدات هست، تلفات هست. در سابق هم بسیاری مسائل طالبا به گردن نمیگرفتن.
و بسیاری چیزایی که حتی هیچ گروهی مسئولیتش نگرفته اتر واقعات ما داشتیم. و چون که حاکمیت دولتی و حکومتی ما ضعیف است، خودشان ادعا میکنن که ما در 60% حاکمیت داریم، 40%شان حاکمیت یا ندارن، همونجا طالبان حاکمیت ندارن، اونجا همطور یک ساحه هستن که هر کس هر چیز میخواین، تفنگ دارن، هر چیزی که دارن مافیا هست، مافیا مواد مخدر هستن، هر چیزی از دستشان میاد میکنن و به خاطر منافع شخصی خود، گروهی خود اونجا فعالیت میکنن، اونا هم مردم افغانستان رو تهدید میکنن. یکی مسئله است که آتش بس بین نیروهاست، یعنی نیروهای طالب با نیروهای حکومتی جنگ نمیکنن. یکی است که مردم تلفات میبینه، مردم متضرر میشه، مردم هم یالا متضرر است، هم از حکومت متضرر است و هم از طالبان منتظر است مردم عام. و این آتش بس هیچ فایده نداشته؟ من نمیگم که فایده خدا، فایده به گروهی که معتقد است به آتش بس، یعنی میخوان که مذاکره کنن، میخوان که واقعا مثلا نشان بدن که ما با مردم افغانستان هم درد هستیم. بله. و این گروه ها، ما آدرس طالبان مشخص نیست، طالب یک گروه یکی نیست، خود شما خودتون میبینید که چندین گروه است، مخالفت های بینشان هستند. آیا که کدام گروه به سرکردگی کی آتش بس اعلان شده؟ در هر صورت این اعلام آتش بس چه تاثیر گذاشته روی نیروهای امنیتی؟ شما نگران این بودن که میتونه اینها رو تضعیف بکنه، چه به لحاظ توانایی های رزمی، چه به لحاظ روحیات، چه در بحث اکمالات که از این طرف اکمالات نشن به دلیل آتش بس، و به هر حال اینها را محدود بسازد در شرایطی که طالبان هم حملاتشان را به صورت گسترده، و ما هم در گزارش داشتیم که ادامه میتن. این چه تأثیر گذاشته روی در مسائلی که به اساس نظامی میسنجم؟ وقتی که آتش بس اعلان میشه، بین دو گروهی که درگیر هستن یک قوت سوم به شکل نظارتگر باید اینا را بررسی کنن. کی است ناظر آتش بس؟ کی نظارت میکنه؟ کی نقد کرد؟ کی اصول نقد کرد؟ کی موادی که مثلا بینشان مواردی که به حساب ذکر شدن اونا رعایت کردن یا مثلا خلاف از عمل کرده؟ آتش بس گنگ در گنگ است، نظارتگر نیست، کدام نهادی نیست، کدام نجای میبینه نیست، نه اکتر کدام تضمین کننده است. یعنی ما مردم در تهدید زندگی میکنیم. بله. میکانیزم توافق شده برای آتش بس نداریم، همونطور که شما گفتیم. بله. که شریک شده باشه با طرفی که با اونا آتش بس هم شده. پس چی امیدواری میشه داشت برای روزهایی که آتش بس از سوی گروه طالبان هم اعلام شده، از اول عید تا سوم عید، در شرایطی که مکانیزم توافق شده وجود نداره و همونطور که شما اشاره کرده ناظر هم وجود نداره، طرف سوم هم وجود نداره، چی امیدواری میشه داشت؟ یک چیزی هست نسب که ما پیشتر گفتم که هم حکومت ما را تهدید میکنه، مردم ما را در پروسه های مختلف، و هم طالبا. آتش بس بین دو طرفی هست که مردم متظر سر پیششون. من اینطور فکر میکنم که اینطور چیز محسوس نشده که من بگم واقعا آتش بس رعایت میشن و گروه ناظری وجود داره، موارد تعیین شده و بالاخره یه آتش بس فقط سیروز که تیر شد پس جنگ است یا چی؟ یعنی سه روز که ما آتش بس کردیم، پس سه روز بعدش فلانی ساعت با شروع میکنیم کشتن یک دیگر. خیلی معنی آتش بسی است. معنی آتش بسی است که ما یک راه تفاهم باید باز کنیم و این را باید نشان بدیم که در این مورد ما توافق داریم و خوشبین هستیم و ما میخواییم که مسائل افغانستان از طریق بله. سفیر پیشین طالبان در پاکستان مولا عبدالسلام ضعیف در یکی از مصاحبه‌های خود میگه که به هر حال مردم افغانستان باید تقاضا بکنن از طرف‌های درگیر بله. که این آتش بس تمدید شود. بله. فکر میکنین اینجا نقش مردم افغانستان چی هست؟ چون این یک همصدایی را میبینین با توجه به اینکه استقبال زیادی شد از بحث آتش بس از سوی مردم افغانستان، و فکر میکنین این تاثیر بگذاره برای اینکه این آتش بس تمدید شود با توجه به اینکه شما سرنوشت پس از سه روز عید را واقعا مبهم میدانید؟ ببینید، مردم افغانستان به شکل افراد یتیم و بی سرپرست زندگی میکنند، نه سرپرست دارند و یتیم هستند. آتش بس یا مسائل گفتگوی صلح با کی و به خاطر چی؟
به خاطر کدام منافع چی چیز است. اگر شما هدفتان این باشه که همه گروه هایی که آلیده حکومت هستند تنظیم و عذاب یا واقعا مردم افغانستان میخواد که سعادت مند زندگی کنند یا به خاطر منافع مردم کار میکنند یا مثلا اولیسی جلگه یا مشران جلگه و یا در حکومت در کل کجاست نماینده مردم افغانستان؟ ده یو حضور یا تشبست نماینده مردم افغانستان کی هستک؟ این یه تحت سوال است. اما تو که تمام پروسه های ملی ما همه پروسه ملی انتخابات تانسکو چقدر گندگی ها شروع شده هنوز سر فیلم است و این پروسه های ملی ما نقش مردم نیست دهشان بارز نیست. با اون حساب ما فکر میکنم که من خوشبین هستم، من امیدوار هستم، لیکن این که یک تضمین وجود نداره من نمیتونم که مطمئنن صحبت کنم. خیلی کوتاه اشاره بکنین چون فرصت هم تمام هست. از این فضا طالبان دست کم تا حال چقدر توانستن استفاده بکنن؟ شماری از آغاز این اعلام هم میگفتن که پذیرفتن طالبان یک تاکتیک هست، یک تاکتیک جنگی هست و یک حربه هست و میخوان که به گونه فرصت بخرن و میخوان از این مجالی که فراهم شده استفاده بکنن. طالبان از این فضا آیا استفاده کردن به نفع خودشان؟ من نمیتونم گفته امی که نظارت نیست، تعداد معلوم نیست و گفتگوهای فردای ما چی است. بعد از 3 روز آتش بس امروز سه روز ختم شد، یعنی روز چهارم چی میکنیم؟ ولی به هر حال امکان استفاده از این فضا برشان وجود داره، میتونن استفاده. اگر واقعا به خداوند عقیده داشته باشن، مردم دوست داشته باشن و افغانستان کشور خود حساب کنیم، بلی نتایج مثبتی شاید ما داشته باشیم. سپاسگزار شما یوسف امین زازه، آگاه امور نظامی. دادستانی کل نزدیک به 60 تن را به اتهام فروش و جعل شناسنامه در روند انتخابات بازداشت کرده است. سخنگوی این اداره میگوید تا کنون 24 پرونده در پیوند به جعل و فروش شناسنامه های برچسب خورده ایجاد کرده است. جمشید رسولی هشدار میدهد که به هیچ کس اجازه دادن نخواهد شد که با جعل شناسنامه برچسب خورده و یا دزدی برچسب ها روند انتخابات را مختل کند. بحث تقلب در روند انتخابات از گرمترین بحث های این روند است. استفاده از شناسنامه های جعلی، دزدی شناسنامه ها و برچسب ها، توزیع چند شناسنامه به یک تن و فروش شناسنامه های برچسب خورده از کارهایی است که این روزها به ویژه در ولایت ها و روستاهای های دوردست کشور جریان دارد. دادستانی کل میگوید در پیوند به این کارها 58 تن را بازداشت کرده و 24 پرونده نیز باز شده است. قضایایی را قبلا خدمتتان عرض کردم، مثل تزویر تذکره، فروش تذکرهای استیکردار و مسائل دیگه، تا هنوز در پیوند به این قضایا حدود 58 تن شناسایی، گرفتار و تحت نظارت و توقیف قرار گرفتین و عملا بر کار از اینا و بر دوسیه از اینا از طرف سارنوالی در روشنای احکام و قانون رسیدگی صورت میگیره. در کنار این ابزارها، مداخله زورمندان در روند کاری کارمندان کمیسیون مستقل انتخابات به ویژه در ولایت‌های کشور جنجال‌های زیادی را در پی داشته است. تا آنجا که کمیسیون مستقل انتخابات روز گذشته برخی فرماندهان پلیس را نیز به مداخله در کار دفترهای این کمیسیون در ولایت‌ها متهم کرد. لوی سارنوالی جمهوری اسلامی افغانستان اطمینان میده که به تمام این گونه قضایا مانند سایر قضایا با جدیت و قاطعیت تمام رسیدگی صورت خواهد گرفت و به هیچ فرد یا هیچ شخصی هم اجازه داده نخواهد شد تا در این یک پروسه ملی دست به موارد جرمی بزنن و در نهایت امر بتانن پروسه را خدشه‌دار بسازن. روند ثبت نام رای دهندگان در مرکز ولایت ها و ولسوالی ها و همچنان روند ثبت نام نامزدان مجلس نمایندگان به تاریخ 22 جوزا پایان یافت، اما روند ثبت نام نامزدان شورای ولسوالی ها به دلیل آنچه حضور کمرنگ زنان در این روند خوانده شد 2 روز دیگر تمدید شد که امروز پایان یافت. قرار است روند ثبت نام رای دهندگان در روستاهای کشور تا 15 سرطان سال روان ادامه یابد.
در رابطه با مشکل های حل ناشده کمیسیون مستقل انتخابات، از جمله خالی بودن سمت دبیرخانه این کمیسیون، موزل برگزاری انتخابات در غزنی، بحث چگونگی کار کرده ایجاد کمیته برای جلوگیری از راه یافتن افراد زورمند و افرادی که گروه های مسلح غیر قانونی دارن، و لیست ابتدایی و نهایی نامزدهای انتخابات پارلمانی و مورد از این قبیل صحبت میکنیم با آقای محمد یوسف رشید، رئیس اجرایی بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه افغانستان یا فیفا، که اینجا با ما هستن. بسیار خوش آمدین آقای رشید. سلام به شما. رئیس کمیسیون دیروز در نشست مطبوعاتی برگزار کرده بود مورد مشکل غزنی گفت و گفت که یک بود این مسئله سیاسی هست و حکومت به اینا وعده داده که تا دو روز این مشکل حل میکنه. با توجه به ارزیابی که از کارکرد حکومت تا حال در مسیر انتخابات داریم، همیشه امیدوار بود که دست کم طی این مدتی که وعده داده شده ظاهرا با کمیسیون این مسئله حل شود، مثلا فردا. تشکر. عرض سلام خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون. متاسفانه که بحث غزنی بسیار دوام پیدا کرد در حالی که تقویم انتخاباتی تطبیق می شد، چی در بحث ثبت نام رایدهندگان و چی هم در بحث نامزدان انتخاباتی که ثبت می شد، متاسفانه تقویم در اونجا عملی نشد با اعتراض مردم که اونها خواستای خود در قسمت مسائل سیاسی که خرد ساختن ابزار انتخاباتی است و مسائل تکنیکی. متاسفانه که پاسخ همه جانبه که در برگزاری تمام ابعاد تقاضا باشد داده نشد. این قضیه همونطور باقی مانده و ترس ما است که خدا نخواسته از یک طرفی که صدمه میرسانه برای حضور مردم در پروسه های سیاسی، در عین حال محروم شدنشان از حقوق سیاسی و مدنی خودشان، و بحث از این که خدا نخواسته به یک نطفه سرطانی تبدیل نشه که بازی سرعت بکنه به سر ولایات و از بخش های دیگه کشور، و هر چی زودتر حکومت و کمیسیون مستقل انتخابات این قسمت باید مشترک اقدام بکنه. چرا که اگر حکومت به تنهایی خود این پروسه را هم برجه بکنه، ممکن بحث های انتخاباتی در اونجا از دید اینها پنهان ببانه یا ای که مورد بحث قرار نگیره، و اون طرف قضای سیاسی است که او را هم باید نایده نگیریم. خوب است که این موضوع هر چی زودتر در قسمت در مطابقت با قانون حل و فصل شد و بالاخره بحث اونجا جوانب و ابعاد غیر سیاسی این مسئله را رئیس کمیسیون مستقل انتخابات گفت که ما حل کردیم، و مثلا بحث تقرر یک فرد دیگر به عنوان رئیس کمیسیون مستقل انتخابات در غزنی و تغییر و تبدیل در کارمندان این کمیسیون که به اصطلاحی که رئیس کمیسیون استفاده کرد به گونه سلیقه‌ای اونجا استخدام شده بودن از سوی سرپرست پیشین دفتر انتخابات در غزنی، این مسئله میگه حل کردیم. کمیسیون جوانب غیر سیاسی مسئله را تانسته حل کنه؟ ببینین، اگر بحث خرد ساختن ابزار انتخاباتی شد، این در حالی که یک مسئله کلان سیاسی است، بازی ابعاد تکنیکی پیدا میکنه. من از اون خاطر تاکید میکنم که باید هر دو طرف روی قضیه فکر بکنن و حضور داشته باشن. اگر حوزه به حالت خودش باقی میمونه مثل سایر ولایت، در این صورت هم بالاخره دونج تقویم تطبیق نشده که مثل مستقل انتخابات با کدام شکل پیش میره. مسئله امنیت مردم است. خب دو راه داریم، یا یکی اوضاع خود شد، یکی امنیت اوساحاتی که مردمشان نمیتونه پروسه اشتراک کنن بالاخره او تامین شود. بنان در این قسمت باز آمادگی که مثل مستقل انتخابات در کدام حد است که ما با چی میکانیزم اونجا پیش می پروسه تطبیق میکنیم، آیا خطر از اینکه باز مردم ولایت چهار اطراف غزنی بالاخره اینجا بیان در این پروسه حضور پیدا نکنن و به نحو مورد سوء استفاده قرار نگیرن، این موارد است که ما باید از او چشم پوشی نکنیم. بله، در بحث دبیرخانه ریاست دارالانشای کمیسیون کماکان خالی است و از فهرستی که کمیسیون مستقل انتخابات به حکومت داده، این فهرست جامع که بیشتر از 10 نفر هست، از اونها هم تا حال حکومت چنین یک کار نکرده. در اول هر چند بارها صحبت شده در مورد این اقدام فراقانونی کمیسیون، این چقدر میتونه نگاه حکومت رو به کمیسیون و به تبع نگاه مردم را به بحث کلان مثل انتخابات، به پروسه کلان مثل انتخابات تغییر بده و منفی بسازه؟ اقدامی که کمیسیون کرده، اقدام فراقانونی خلاف قانونی، یک لیست جامع را فرستاده به حکومت. در این وضعیت هر دو جناح، هم کمیسیون مستقل انتخابات هم حکومت افغانستان راضی هستند. به هر اندازه که رئیس دارالانشای استخدام نمیشه، برای کمیسیون فایده ایشی است که بالاخره خود کمیشنر در بحث اجرایی دخیل هستند. تمام پروسه استخدام از زیر نظر از اینها مرور میشه، کی باید استخدام شود، کی باید استخدام نشود، تمام مسائل به خودشان ارتباط میگیره و بسیار خوش هستند اینها که در مسائل قضای اجرایی انتخابات دخیل باشند. در غیر از او
با عزل رئیس ازبخ دارنشاه اینها با تأخیر نمیکردن، باید بدون کدام فاصله اینها لسته برای رئیس جمهور روان میکردن و بالاخره امروز باید با این سناش گرفتار نمیبودیم، ولی اینها 4 ماه یا حدود نزدیک 5 ماه تأخیر انجام دادن. آنچه که در بحث لسته 13 نفری است که به حکومت اصل میشه، در اونجا باز هم هر کمیشنر ضمن از اینکه افرادی که در قبلا بر رقابت پرداختن او را هم جایگزین ساختن، در عین حال خودشان هم بعضی افراد معرفی کردن که هر کمیشنر یک نفر بهشان معرفی کرده و این خودش باز هم تضاد منافع است و حکومت هم خوش داره که بالاخره با کمیسیون با یک عیب پیش بره. کمیسیون از این بابت معیوب است، یک نداشتن یک رئیس قوی دارانشاه باعث شده که از این وضعیت هم حکومت استفاده بکنه، هم خود کمیسیون استفاده کنه و هم بالاخره بار ملامتی و آدرس دارانشاه موجود نباشه. وقتی از جایگاه کمیسیون نزد حکومت صحبت میشه و از نگاه که حکومت فعلا با کمیسیون مستقل انتخابات داره، باز اینجا بحث غزنی به میان میاد. اینجا وقتی در بعد سیاسی مسئله حل این محول میشه به حکومت و کمیشنرها میگن که این بحث را ما به حکومت راجع کردیم، شما را این را زیر پرسش میبرن، میگن که در صورتی که قانون انتخابات صراحت داره که شما زمان معین دارین برای بحث حوزه ساختن کوچک ساختن حوزه های انتخابات و این زمان را فعلا اختیار ندارین، چرا این کار را کردین به حکومت فرستادین؟ کمیسیون چه کار میکرده در این بخش؟ ما فکر میکنم که کمیسیون مستقل انتخابات خوب بود که مشترکاً با حکومت این قضیه را پیگیری میرفت و در مطابقت با قانون این مورد بحث قرار میگرفت. خب اعتراض مردم صاحب صلاحیت و صاحب حق هستند که بالاخره وان نمایندگیشان زیر سوال است، ولی در اینجا حکومت باید مکلف میشد که در قسمت تامین امنیت باید کار میکرد. حال در غزنی شما کوچکترین انکشافات امنیتی را نمیبینین، چرا اصلا که بالاخره بازو مردم مطمئن شوا. بحث خود ساختن حوزه انتخاباتی حالا فعلا در غزنی اصلا منتفی از جای نداره، وقتش نیست، ما دورا داریم، یا اینکه که بالاخره امنیت ساحات ناامن با حکومت باید متکفل شوا و دوش بگیره، یا اینکه که بالاخره به غزنی به اساس حکم قانون به عنوان عمومی فرضیه که انتخابات به تعویق انداخته شود، دوجی که بدای انداخته میشه باز اونجا باز هم قانون راه حل داره که نمایندای فعلی غزنی تا زمانی که قضیه انتخابات غزنی حل فصل نشود در پارلمان آینده هم نمایندگی میکنن. بران در هر دو حالتش ما مشکل داریم، از یک طرف بس کاملا میراثی میشه و ادامه پیدا میکنه و وکیلی که برای 8 سال 9 سال تا بال نمایندگی از غزنی کرده باز هم برای 5 سال یا 4 سال نمایندگی میکنه که اصلا مطلوب نیست و این طرف مردم بالاخره از حق سیاسی مدنیشون محروم میشن. بله. در رابطه با ایجاد کمیته که دیروز رئیس کمیسیون هم ازش صحبت کرد، هرچند پیش از این هم ایجاد چنین کمیته های پیشینه داشت، در انتخابات سال 2010 انتخابات پارلمانی چنین کمیته هم ایجاد شده بود، کمیسیون مشترک با حضور نهادهای امنیتی و کمیسیون مستقل انتخابات، هیئت احتمالاً از کمیسیون شکایت انتخاباتی. چقدر میشه امیدوار بود به کارکرد چنین کمیته مشترک برای جلوگیری از راه یافتن افراد زورمند و کسانی که گروه های مسلح غیر قانونی دارن؟ آیا کارکرد این کمیته اینچنین خواهد بود، توانایی این کار خواهد داشت دید شما با توجه به اینکه پیشینه داشته ایجاد چنین کمیته های؟ متاسفانه که در قسمت تطبیق قانون ما مشکل داریم. ما مثال های متعدد براتون میگم که دمی جریان ثبت نام ردگان، یعنی افرادی بودن که در دولت در حکومت افغانستان در پست های مختلف امنیتی کار میکردن. ما مثال زابل براتون میگم، یکی از قماندانا بالاخره مرکز ثبت نام انتقال میته به زور قوت خود یک ساحه که آبرین 3-4 ولسوالی از جب مرور میکنن، از ترانسپورتشان و پایین میکردن و بالاخره ثبت نام میکردن به خاطر اینکه اونها نماینده مشخص با کانون مشخص داشتن، ولی در اونجا کسی پرداخت به او قضیه نپرداخت. حال در این قسمت اولا اجراءات اینها ممکن که با سلیقه ها و یک سلسله عوامل نفوذی و مطرح باشه، دوم کارشان شفاف نیست، طرز عمل بسیار واضح نیست، در گذشته ها هم این مسئله متاسفانه با سوال های موجی بود و در این قسمت تا زمانی که یک میکانیزم شفاف موجود نباشه، خب یک مکتوب است از طرف یک وزارت از طرف یک ریاست بسیار به سادگی تایید میشه و من یک خوب بالاخره نداره و یا عناوین مختلف به نام خیزش های محلی و خیزش های مردمی یا بالاخره مقاومت یا بحث های دیگه که ممکن مطرح شد، از این بحث گروپ ها شانه خالی و ریکارد منظم ما ندارین. بسیار تشکر. در پایان اگه اشاره بکنین، شما در بحث ناامنی اشارات داشتین، حالا ما شاید افزایش درگیری ها در کشور هستیم، این طرف بحث آتش بس یک جانب حکومت که فردا آتش بس روز اول عید آتش بس از جانب طالبان هم برقرار خواهد شد، ولی حالا این وضعیت که عملیات نصرت هم که و
بعده برای مردم این گونه بود که این عملیات باعث میشه که شمار زیاد از مناطقی که ناامن هست وضعیت تغییر بکنه، مراکز بسته که حدوداً 400 مرکز از باز شود و اینها حالا چون یک عملیات ادامه داده نمیشه و متوقف هست به دلیل آتش بس، این چه پیامدهایی میتونه داشته باشه برای انتخابات افغانستان در وضعیتی که باز هم به تکرار میگیم حدوداً 400 مرکز بسته داریم به دلیل ناامنی؟ متاسفانه که ما قسمتی از مردم محروم ساختیم از حق سیاسی مدنیشان، اونها نتونستن در این پروسه ثبت نام بکنن به عنوان رای دهنده و در این حال نمایندهشان بیاید به عنوان ثبت نام کنه به عنوان نامزد انتخاباتی چی برای ولسی جگه چی برای شورای ولسوالی. شما ببینید حداقل امی گراف ثبت نامه که در بسیاری ولایات امی سطح مشارکت نامزدان به عنوان نماینده ولسوالی بسیار پایین است. این متاسفانه که باز روز انتخابات هم او عین چیز است، چرا که کمیسیون بعد از یک پلان نداره که پروسه ثبت نام در ساحات که امن میشه دوباره پیاده بکنه. تقریبا انتخاباتی ساحه را قید ساخته و کمیسیون کدام پلان نداره. بارها که ما تاکید کردیم که بعد حداقل ما کیسه ها را شناسایی بکنیم و به رسمیت بشناسیم و برای زو راه حل قبل از قبل باید داشته باشیم که باز فردا از او به عنوان طرفه‌روی سیاسی استفاده نشه. بعد وقتی که دیگه قسمت نهادها هم عاجز ماندن و سکوت اختیار کردن. محمد یوسف رشید رئیس اجرایی بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه افغانستان، سپاسگزار شما. 24 جوزا برابر است با روز جهانی مادر. در این روز بیشتر جوانان برای مادرانشان هدیه می دهند. اما جنگ و ناامنی در افغانستان حالا این خوشی را هم از بسیاری مادران این کشور گرفته است. مادرانی که فرزندانشان را در جنگ از دست دادند از حکومت می خواهند که باید با آنان کمک کنند. کوچه گلفروشی کابل امروز پر جنب و جوش‌تر به نظر می رسد. گلفروشان دستگل‌های ویژه روز مادر آماده می کنند و ظاهراً کاروبارشان نسبت به روزهای دیگر بهتر است، زیرا در روز مادر شهروندان بیشتری اینجا می آیند و برای مادرانشان تحفه می گیرند. امروز نسبتا به روزهای دیگر یک ذره کار ما بیشتر می باشد، چون که بعض دوستا بر مادران عزیز گل تازه یا گل مصنوعی می برند. دلخوشی جوانان در این روز این است که بیایند و برای مادر تحفه بگیرند. مسعود نور نیز آمده که برای مادر و مادر کلانش تحفه بگیرند. می گوید در فضای جنگ و ناامنی به بهانه روز مادر می خواهد که دست کم لحظه ای به مادرش لبخند هدیه دهد. یگانه روزی است، یک بهانه است که به خاطر یک لحظه یا یک روزی است که یک لحظه مادر غمدیده افغانستان فقط غم خود فراموش میکنه. اما خوشی های این مناسبت در همه خانواده ها یکسان نیست. مادرانی هستند که خبری از روز مادر ندارند و فرزندی هم نیست که برایشان هدیه بگیرد. در غرب کابل به خانه مادری آمده ایم که در روز مادر به جای خوشی اشک در چشمانش حلقه زده است. حسین علی نظری پسرش تصویربردار یکی از رسانه‌های خصوصی بود که سال گذشته در یک حمله انتحاری در کابل جان باخت. حسین هر سال در روز مادر برای مادرش تحفه می‌آورد و تنها تکیه‌گاه مادرش بود. روز مادر تبریکی می‌داد، گل می‌آورد. مادر جان گفته خیلی دیگه و دوستش خیلی لایقش نکدیدی دیگه. حال این مادر باید از 7 عضو خانواده که همه زن و کودکند سرپرستی کند. تنها خواستش از حکومت این است که آینده این کودکان را از تاریکی نجات دهد. چی بشه دیگه، حکومت یعنی بچه های نظری است. اما قصه اگر چیز کنه که همی هم چرا به یک در جایی بریسته اینه. اگر روشداریش هموم همی هم چرا به جایی پدرش قرار دادی خودم خرک می آگرد خوب تر بشه آگرد. هرچند در جریان 16-17 سال گذشته میلیاردها دلار در افغانستان سرازیر شد، اما آنگونه که به نظر می رسد وضعیت مادران به گونه ای که باید تغییر مثبت نکرده است. گاهی فقر، گاهی بیکاری و گاهی هم از دست دادن فرزندی روزگارشان را تاریک می سازد. در ادامه این مجموعه خبری، تأکید آمریکا با برداشتن گام به گام تحریم ها بر ضد کره شمالی.
وزیر خارجه آمریکا میگوید تحریم ها بر ضد کره شمالی گام به گام برداشته می شود. مایک پامپئو که به کره جنوبی رفته میگوید تا زمانی که کره شمالی خلع سلاح کامل اتمی را به نمایش نگذارد هیچ تخفیفی در تحریم هایش داده نخواهد شد. بیشتر رسانه های کره شمالی گزارش داده بودند که کیم جونگ اون و دونالد ترامپ توافق کردند که روند خلع سلاح اتمی این کشور و برداشتن تحریم ها گام به گام صورت گیرد. دو روز پس از دیدار دونالد ترامپ و کیم جون اون، مایک پامپئو وزیر خارجه آمریکا میگوید واشنگتن امیدوار است که کره شمالی در جریان دو سال آینده گام‌های اساسی برای خلع سلاح هسته‌ای بردارد. وزیر خارجه آمریکا که در کنار همتای کره جنوبی و ژاپنیش در سئول سخن می‌زد میگوید تا زمانی که کره شمالی گام‌هایی را برای خلع کامل سلاح هسته‌ای بر ندارد تحریم‌ها در برابر این کشور برداشته نخواهد شد. جهان باید مطمئن باشد که ایالات متحده آمریکا، جمهوری کره و ژاپن همچنان متحد به دستیابی کامل، قابل تایید و غیر قابل انکار برنامه خلع سلاح هسته‌ای کره شمالی هستند. از سوی هم وزیر خارجه آمریکا میگوید که خلع کامل سلاح هسته‌ای کره شمالی گامی به سوی صلح و ثبات منطقه است. او می افزاید کیم جونگ اون در این راستا تعهد کرده است. کیم جونگ اون تعهد کرده که در ایجاد صلح و ثبات پایدار در شمال شرق آسیا و در سراسر جهان متحد است و سلاح‌های هسته‌ای‌اش را به گونه کامل از بین می‌برد. همان گونه که رئیس جمهور گفت که این فرایند آسان نیست، اما ما با متحدان خود به این موفقیت حیاتی دست خواهیم یافت. همزمان وزیر خارجه کره جنوبی میگوید آمریکا و سئول هدف‌های مشترکی دارند و هر دو در تلاش دستیابی به خلع سلاح کامل اتمی در شبه جزیره کره اند. وزیر خارجه کره جنوبی همچنان میگوید در حال حاضر سئول و واشنگتن مانور مشترک نظامیشان را به حالت تعلیق درآوردند. مسئله مانورهای مشترک میان کره جنوبی و آمریکا موضوعی است که باید میان مقامهای نظامی دو کره به بحث گذاشته شود و این مسئله در حال انجام است، اما دیگر مسائل این ائتلاف باید زیر این فرضیه که ما حالت دفاعی سفت و سخت مشترکمان را حفظ میکنیم بررسی شود. همزمان ژاپن میگوید همه مسائل مربوط به سلاح هسته‌ای کره شمالی از راه دیپلماتیک حل شود. ژاپن موضع خود را حفظ می کند، جایی که ما قصد داریم همه مسائل مربوط به برنامه هسته‌ای و موشک ها از راه دیپلماتیک حل شود. روز سه‌شنبه کیم جونگ اون رهبر کره شمالی و دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا با هم دیدار کردند و بیانیه بعد از دیدارشان امضا کردند که از جمله در آن به صورت مبهم از روابط بهتر در آینده و گام برداشتن به سوی خلع سلاح اتمی در شبه جزیره کره صحبت شده است. سپاسگزار همراهی شما. به این مجموعه خبری تحلیلی شبتان بخیر. خدا نگهدار.